روز جهانی برادری انسانی که هر سال در 4 فوریه گرامی داشته می شود، یادآور اهمیت همبستگی، تعامل مسالمت‌آمیز و احترام متقابل میان تمامی ملت‌ها و فرهنگ‌هاست. این روز که با حمایت سازمان ملل متحد به رسمیت شناخته شده، بر پایه سند برادری انسانی برای صلح جهانی و همزیستی مشترک بنا شده است و بر ضرورت گفتگو، درک متقابل و همکاری برای ایجاد جهانی عاری از تبعیض، نابرابری و خشونت تأکید دارد. برادری انسانی فراتر از یک مفهوم اجتماعی است و ریشه در حقیقتی بنیادین دارد که بر مبنای آن تمامی انسان‌ها اجزای یک تن واحده در ساختار هستی محسوب می‌شود. این نگرش وابستگی متقابل تمامی افراد بشر را به یکدیگر یادآور شده و تأکید می‌کند که بقای او در گرو تعامل سازنده با سایرین است. درک این واقعیت عامل اصلی شکلگیری همبستگی، همزیستی مسالمت‌آمیز و پرهیز از تعصبات و تفرقه افکنی‌های رایج در جوامع بشری است. امروز هم روز جهانی، حالا الان گفتم روز جهانی برادری و نمیدونم اینها، و باید به نوعی به انسان و انسانیت و اینها ارتباط داره. من حالا اینی که شما فرمودین یاد این روز جهانی برادری هم افتادم که به نحوی با انسان و انسانیت ارتباط داره و انسان باید تن واحده خودش رو پیدا کنه که حالا این برادری در گفته میشه برادری، ولی منظور در واقع این تن واحده، تعبیر ما، انسان این رو باید پیدا کنه، این شأن و منزلت فردی و جمعی رو باید پیدا بکنه و به این حالا جالب از قدیم که گفتن اشرف مخلوقات، چقدر جالب و چقدر بصیرت پشت این موضوع بوده و ما داریم میریم که بفهمیم که واقعا انسان اشرف مخلوقاته و توانایی‌های او رو درک بکنیم. بررسی تاریخ نشان می‌دهد که بسیاری از جنگ‌ها، تنش‌ها و نابرابری‌های اجتماعی ریشه در عدم شناخت صحیح انسان از جایگاه خویش در هستی دارند. زمانی که ملت‌ها و فرهنگ‌ها خود را برتر از دیگران بدانند و در پی اعمال سلطه باشند، زمینه برای شکلگیری تضادها و بحران‌های بشری فراهم می‌شود. در مقابل، پذیرش اصل برادری انسانی و احترام به تنوع فرهنگی، دینی و فکری می‌تواند بستر تعامل سازنده و همزیستی مسالمت‌آمیز را ایجاد کند. شأن و کرامت انسانی و در واقع این عزت نفس به اصطلاح صرف نظر از کی، یعنی انسان، و اینکه حالا قبلا هم گفتیم قدر خویش نشناخته یعنی چه انسان، و ما داریم توی این آموزه ها اگه دقت کرده باشین نشون میدیم انسان موجود استثنائیه. انسان این نیست که علم میگه که یه حیوان پیشرفته است. اگه دقت کرده باشین ما داریم میگیم تو هستی تک، نمیدونم خیلی چیزای عجیب غریبی راجع به انسان میگیم، خب و تلاش بسیار زیادی داریم میکنیم که بگیم انسان یک موجود استثنایی است در این کیهان و دارای شأن و منزلت بسیار زیادی و انسان فقط یه شماره نیست، انسان فقط یه عدد نیست که داره میشه. خب و شما این عزت نفس رو اینها رو گرفتید و درک کردید و اینا با هم مرتبطه. حالا میتونید بفهمید که ما که گفتیم اینتر یونیورسالیسم و اینکه جایگاه انسان در هستی، حالا میتونید متوجه بشین که چرا ما اونجا این مطلب از چندین دقیقه قبل اومده و مطرح شده. بدون عزت نفس انسان اصلا ما داریم چی کار میکنیم؟ اصلا چه چیزی ارزشمنده؟ چه چیزی به درد میخوره؟
یک تنها چیزی که داریم اینه که انسان ارزشمنده. خب اگه این هم دارن ازمون میگیرن، دیگه بعد از این چی باقی میمونه؟ روز جهانی برادری انسانی تنها یک مناسبت تقویمی نیست، بلکه یادآور مسئولیتی است که تمامی افراد جامعه بشری در قبال یکدیگر دارند. این روز فرصتی برای بازاندیشی در ارزش‌های مشترک انسانی و تعهد به ایجاد جهانی است که در آن عدالت، صلح و همبستگی جایگزین خشونت، تبعیض و نابرابری گردد.